کبو اینقدر گرسنه بود که تنگنده غذای دیگران رو، حتی برنجایی که اون گوشه بود بغل درخت، نصف بیشتر برنجا رو خورد. حالا اومد سراغ استخونهای ما. نوش جونت، نوش جونت گربه جان. استخونه رو میبینیم که قاعدتا گوشتم داشته که گوشتاشو خورد. اینم از برنجایی که اون گوشه درخت